درود بچه ها. تو کانال نابالیسم مدرن عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دونخوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدید. خب دوستان، تو ویدیوهای اخیر یه مقدماتی در رابطه با مرکز اراده خدمتتون ارائه کردیم. به خصوص توی ویدیوهای قبلی یک کم درباره مفهوم بی‌عملی هم واسهتون توضیح دادم. رسیدیم به این نقطه که کاری که بی‌عملی انجام میده از دید یک بیننده انرژی توقف فرایند سرشیرگیری از فیوضات یا تراوشات عقابه که برای ادراک جهان روزمره معمول و مرسوم تحت حلقه اول قدرت اجرا میشه. مثلا شما دیپرسی، بنا به هر دلیلی پنچری، پیوندگاهت رفته یک موضع خاص نامطلوب رو اخذ کرده، اونجا لنگر انداخته، ولکن ماجرام نیست. تو هم اصلا حوصله نداری. یعنی چی؟ یعنی یک دسته خاص از فیوضات عقاب رو جنوالی گرفتی، چسبیدی و ولکن معامله هم نیستی. تنها راه بیرون آمدن از اون حالت افسردگی، ناراحتی، خفگی، قفلی بی‌عملیه. یعنی انقطاع حلقه اول قدرت، یا به عبارت معادل گول زدن، فریب دادن ذهن. گفتیم دوباره فلش بک میزنم. تعریف بی‌عملی: انجام عملی دلخواه خلاف فرمان ذهنی. ذهنت میگه این کارو کن، گفتگوی درونی داری دیگه، اینطوره اونطوره، دونه دونه باید کمین و شکارشون کنی و خلافشون، نه لزوما حالا مرتبط باشون. تو فرمان باید بدی، تو عمل کنی. حالا جلوتر میگم براتون مثال میزنم. در واقع که بخوام جمع‌بندی کنم این مقدمه رو، عمل در نابالیسم بعد چی شد؟ منظور همین فرایند سرشیرگیری تحت حلقه اول قدرت هستش و بی‌عملی به معنای توقف فرایند سرشیرگیری کنونی و فعالسازی حلقه دوم اقتداره. دقت می‌کنید؟ پیوندگاه رو از موضع فعلی نجات بدی. حالا هر جایی که هست، از شادی گاهی اوقات اصلا می‌خوای نجات بدی، طرف اصلا مفت خوشه. آقا دیگه الکی چرا دارید انرژی تخلیه می‌کنید؟ رفته توی توهم خوشی. اونم جای نامطلوبیه دیگه. فرقی نداره خوشی باشه یا غم باشه. هر کدومش افراط و تفریطش مشکل سازه. در واقع باعث میشه حلقه اول قدرت مستولی بشه. تو رو عادت میده به تکرار اون عمل سرشیرگیری. میبره تو رو توی اون توهم. خب این تا اینجا. مثال‌ها هم قبلا براتون گفتیم دیگه توی جلسات مختلف. مهمترین مصادیق بی‌عملی در انضباط مسیر جنگجو چیا هستن؟ رویاوینی، حرکات تنسگریتی، رقص اقتدار، مرور دوباره، کمین و شکار، حذف عادات روزمره، نمیدونم از بین بردن تاریخچه شخصی، مراقبه و سکوت درونی که مهمترین المانشن. همه اینها به طرق خاص خودشون منجر به انسداد حلقه اول قدرت میشن یا موجب توقف فرایند سرشیرگیری نامطلوب کنونی میشن. این هم از این. قبل از اینکه برم کل در مورد نتایج بی‌عملی و آثارش و انواع خاص بی‌عملی‌ها و اینا رو بگم، باید خدمتتون عرض کنم ما یه بی‌عملی دیفالت یا پیش‌فرض برای مسیر معرفت یا مبارزه برای معرفت ارائه کردیم. گفتیم که آقا جان شما باید این بی‌عملی رو به صورت پیش‌فرض در مسیرت لحاظ بکنی. مثلا چه بخوای چه نخوای، چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد. چیزیه که دائما برات انرژی سیو میکنه. یک جنگجو دغدغه‌ای جز کسب معرفت نداره. من تمامی فنونی که یاد میگیره، کمین و شکار، مرور دوباره، رویابینی، همش برای ارتقای آگاهی خودش هست، برای کسب معرفتشه. دلیل دیگه ای نداره که معرفت چیه؟ قدرت چیه؟ صورتی از انرژی. همه چیز نهایتا خلاصه میشه به یک کلمه و انرژی، یا به قول شمنان مکزیک باستان تئوتل. اونجا که کارلوس میگه انرژی آزادمان میکنن. اراده چیه؟ پرتوپای انرژی. همه چیز انرژیه. دقت میکنید؟ بی‌عملی پیش‌فرض مسیر مبارزه چیه؟ با هر آنچه که در مسیرت باش مواجه میشی بدون پیش‌داوری و قضاوت برخورد کن. افکار و ذهنت رو در قبالش اول خاموش کن. ازش ساده عبور نکن. سهل‌انگاری نکن. خوب نظاره‌گر باش. خوب آنالیزش کن. این میشه قدم اول بی‌عملی دیفالتت. و بعد از اون، پس از اینکه هرچی که تقدیرت بود از معرفت ناب کسب کردی در قبال اون مورد یا مسئله‌ای که باهاش مواجه شدی،
توقف نکن، ایست نکن، بهش بسنده نکن، ازش فراتر برو، ازش عبور کن. هیچ حدی برای کسب آگاهی و معرفت خودت قائل نباش آقا جان. هیچ حدی. این یک جنون ارادیه که در واقع جنگجو میگه من به این هدف برسم دیگه تمومه. بعدش که میرسه بلافاصله برنامه‌اش رو تجدید میکنه، آپدیتش میکنه، میگه حالا هدف دیگه. آب فراتر از اون میذاره. دقت میکنی؟ این خودش یک نوع جنون ارادیه. توجه کردیم؟ پس چی شد؟ این استپ دوم بی‌عملی پیش‌فرض بود. بنابراین استپ اول اینه که ساده عبور نکن. بگه خب آقا من که اینو میدونم که خب این داره پرت و فلان میگه، اون نمیدونم فلان میگه، اینم که بلدم، اونم که بلدم. این میشه توهم دیگه. توهم خودمحوری. هر چی که هست نباید ساده عبور کنی. باید هزارش کنی قشنگ با جزئیات. حالا تا حدی که وقت و انرژیت اجازه میدی. ساده عبور نکن. از هیچ مسئله‌ای در زندگیت ولو اینکه میدونیش ساده عبور نکن. بعد از اینکه درست رو گرفتی ساده عبور بکن. فراتر برو. خیلی راحت و سهل پشت سر بذارش. این میشه بی‌عملی پیش‌فرض مسیر معرفت. روشنه؟ مشکلی نداریم دیگه ها؟ خیلی خوب. قصد دارم الان به یکی از پایه‌ای ترین بی‌عملی‌های مسیر مبارز بپردازم و برای اینکه ویدیو طولانی نشه ما بقیه مؤلفه ها رو موکول میکنم به ویدیوهای بعدی. یک جنبندی مقدماتی هم داشته باشم از مسائلی که گفتیم و عرض به خدمتتون نکات تکمیلی انضباط رو براتون اشاره کنم. کلیدی ترین مؤلفه انضباط همون سکوت درونی هستش بچه‌ها. متاسفانه تو این زمینه تنها چیزی که برای سالک راهگشاست فقط تمرینه. از کارلوس سوال پرسیدن که آقا جان برای رسیدن به آستانه سکوت درونی چه کار کنیم؟ و جوابش خیلی جالب بود. گفتش که شما فقط باید تمرین کنید گفتگوی درونیتون رو خاموش کنید. واضحه که قبلش باید شرایط ذهنیتون رو ساده کرده باشید، سازماندهی کرده باشید، درگیری نداشته باشید. یک تایمی از روز رو برای تمرین سکوت در نظر بگیرید. درست؟ در ادامه کارلوس تو یکی از مصاحبه‌هاش میگه که شما باید ثانیه به ثانیه سکوت رو جمع‌آوری گردآوری بکنید و هر انسانی، هر سالکی یک آستانه‌ای داره برای سکوت. ممکنه من بعد از 10 ثانیه قطع گفتگوی درونی به آستانه برسم. ممکنه شما 10 ساعت واسه طول بکشه ها و این بسته به سطح انرژی و تجربه سالک برای همه متغیره. اما نکته‌ای که وجود داره ممارسته. یعنی شما میشینید در شرایط سکوت قرار میگیرید. حالا پیشنهاد ما استفاده از دارک روم. چرا؟ چون وقتی شما جلوه‌های دیداری رو میبندی کانال بصریت بسته میشه دیگه. چون بسیاری از گفتگوهای درونی ما از طریق همین قوه بینایی به ما القا میشه. دقت میکنید؟ به همین ترتیب قضیه گوش هم هست. حالا اگر بتونید گوشتون رو هم بگیرید برای اون سالکان خیلی خیلی مبتدی میگم تا میخوان آستانه سکوت رو تجربه کنن. بنابراین حموم تاریک یا دارک روم یا جعبه تاریک یا چه میدونم کمد، هر جایی که هیچ روزنه‌ای نداشته باشه تا نور نفوذ بکنه و آلودگی صوتی وجود نداشته باشه، اینا بهترین موقعیت رو برای رسیدن به آستانه سکوت درونی در تجربه‌های اولیه فراهم میکنن. اوکی؟ به محض اینکه شما در شرایط سکوت قرار میگیرید حالا تو حالت مدیتیشن میتونید باشید، چارزانو بشین، هر طور که راحتید، یا دراز بکشید یا اینکه مشغول حرکات جادویی و یوگا و نمیدونم فالونگونگ و امثال هم باشید، هر جور که براتون اصطلاحاً هوش داره. دقت میفرمایید. وقتی که تو اون شرایط قرار میگیرید ثانیه به ثانیه تمرین میکنید که به چیزی فکر نکنید. فکر نکنید یعنی افکارتون رو خاموش کنید. به وفور از این جملات دون خوان گفته دیگه. گفتگوی درونیتون رو کاهش بدید تا اینکه به صفر برسه. هر چی میاد اشکال نداره. به محض اینکه اومد دوباره قطعش کنید. این تمرین رو اونقدر باید تکرار کنید تا این تبدیل به فرمان شما بشه. یا به اصطلاح این فرمان رو اونقدر باید تکرار کنید تا ذهنتون رو از کار بندازه. از 1 ثانیه، 2 ثانیه تا 10 ثانیه تا 1 دقیقه، ممکنه تا 30 ثانیه برسید دوباره ذهنتون شلوغ بشه. اشکال نداره، از صفر شروع میکنید. اما نکته‌ای که وجود داره و کارلوس هم بهش اشاره میکنه اینه که وقتی شما نزدیک میشی خورده، هر چند یک ذره نزدیک میشی به آستانه سکوت درونی، احساس میکنی که ای بابا من دارم موفق میشم.
یعنی اون حس سکوت یک تجربه خاصی رو برای سالک به همراه داره. به محض اینکه اون احساسی به شما دست بده همه چیز از دست میره و باید از صفر شروع کنید، چون به هر حال پروازگره که داره به شما نیرو وارد میکنه و شما رو دقیقاً درگیر گفتگوی درونی میکنه. دوباره اشکال نداره، ممکنه بعد از 10 دقیقه همه چیز از دست بره، اما پیوندگاه شما اون مسیر رو دیگه بلده. این قضیه توی خیره‌نگری هم برقراره. یعنی شما وقتی که خیره‌نگری تمرین می‌کنی ممکنه بعد از 1 دقیقه به جهان مه برسی، ممکنه بعد از 10 دقیقه، ممکنه بعد از 1 ساعت. حالا اتفاقات مختلفی میفته چون با چشم باز خیره‌نگری می‌کنه دیگه، چشمت میسوزه، اشک میاد و اینجور داستانا هست. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که پیوندگاه اون مسیر رو عادت میکنه، یعنی یاد میگیره، نگم عادت، اون مسیر رو یاد میگیره و بلافاصله که دوباره قصد خیره‌نگریتون رو فعال میکنید اون مسیر رو میره تا به آسانه به اون دیوار مه برسه. من یادمه که بعد از مدتی که خیره‌نگری تمرین میکردم حتی با پلک زدن هم دیگه مشکلی نداشتم. به محض اینکه 10 ثانیه تمرکز خیره‌نگریم رو روی دیوار، پرده یا هر چیزی فعال میکردم، بعد از ماکسیموم 1 تا 2 دقیقه جهان مه رو میتونستم ببینم. و حالا مرحله بعد سوراخ کردن دیوار مه یا عبور از اون که کار نداریم، فعلا بحث سکوت درونی. بنابراین نکته‌ای که باید بهش توجه داشته باشید، سکوت ذره ذره انباشته میشه بچه‌ها، و اون چیزی که باعث میشه شما موفق بشید در تلاشتون برای رسیدن به آستانه سکوت درونی ممارسته، قصد نرمش ناپذیر. دوباره یادآوری هم داشته باشم، یعنی باید یک قصد نرمش ناپذیری در رسیدن به آستانه سکوت داشته باشه. مابقیش دیگه عمله. یعنی شما حتی تو کتاب‌های کارلوس کاستانودا نمیتونید ببینید که انشا اومده گفته باشه دون خوان در مورد سکوت. سکوت یه چیز عملیه، فقط باید تمرین کنید. واسه همینم ما نمیتونیم زیاد قصه بگیم. از هر محیطی که میتونید استفاده کنید، افکارتون رو خاموش کنید تا ذهن که خالی میشه خودتون به یک احساساتی دست پیدا میکنید. بعد از اینکه به آستانه سکوت رسیدید چه اتفاقی میفته؟ اصطلاحاً بهش میگیم توقف دنیا. به وفور در موردش صحبت کردیم. پیوندگاه به دقت دوم حرکت میکنه و تفکیک اتفاق میفته، یعنی آگاهی شما میره تو کالبد رویا و نهایتاً چون وارد حوزه ناشناخته میشه. اما اینکه به کدوم سمت حرکت بکنه پیوندگاه دیگه دست روحه، هر بار ممکنه یه جایی بری. خیلی خب، اینم از این. اتاق تاریک در شب منظور برای تمرین سکوت درونی را تأمین می‌کند. ببینید، دارک روم نه لازمه نه کافی. دارک روم فقط کمک میکنه به شرایط دستیابی به سکوت درونی. البته خواص کوانتومیش رو فعلا کار ندارم، به ویژه دارک روم های سوربی که موانع الکترومغناطیسی هم خلق میکنن که سدی بر جریان افکار بشه، کار نبرید. سالکانی داریم که هر یا مثلا تو طبیعت مثلا میرن به سکوت درونی میرسن. مراقبه یک حالت خیلی خاصی از اون سکوت درونیه. یک سکوت کامل بچه‌ها منجر به تفکیک کالبد رویا میشه، اینو یادتون باشه. ولی مدیتیشن چیز بینابینی هم هست دیگه. یعنی مثلا مراقبه های معمول تقریبا میتونیم بگیم 1/3 جابجایی پیوندگاه به دقت دوم رو داره. مراقبه های عمیق تا 2/3 هم میره. 3/3 دیگه خود دقت دومه، یعنی کالبد رویا. بچه‌ها همراهمون بمونید که تو ویدیوهای بعدی میخوام درباره بی‌عملی‌های پاس‌های جادویی، مرور دوباره و رویابینی توضیح بدم. از اینکه حمایتمون میکنید متشکرم.